نکته مهمی که بود همین کنج ستون ها بود که این کنج ها باید 1.5 متری باشه و قالب ستون باید 1 متری باشه تا پیچیدگی یا تابندگی در ستون به وجود نیاد. اینجا دقت کنید این ستونه چون عرضش بیشتر از 50 یعنی مثلا 60 یه قالب 50 خورده یه قالب 10 خورده کنارش، این دوتا هم باید حتما توسط لوله مهار بشه وگرنه همینجا یعنی بین قالب 10 و قالب 50 حتما شکم میکنه. این فاصله به بتون فشار میاره و این دوتا رو از همدیگه دور میکنه و باید شکم بده. حتما اگه تکه استفاده میکنید باید مهار کنید. کلا بهتره که در ستون تکه استفاده نشه، یعنی اگه ستون 50 قالب 40 نذاریم کنار هم، قالب 50 بذاریم و بهتره توی کنج از کنج 0 استفاده نکنیم، میجاست از کنج 10x10 یا 10x5 استفاده کنیم. اینجوری کمک میکنه که شکم دادن ستونمون کمتر بشه. حالا چون اینجا قالب 2 تکه هست ما حتما باید کاملین رو مهار کنیم. پس این لولای افقی هم برای این ستونه استفاده میشه. این موضوع رو ساده نگیریم، مطمئن باشیم بدون هیچ شکی وقتی اینجوری قالب بندی بشه یعنی قالب 2 تکه استفاده بشه برای ستون حتما نیروی بتون باعث بشه این شکم کنه. این ستون هم چون این وجهش قالب 2 تکه استفاده شده حتما باید توسط لوله ها دوباره مهار بشه. 2 حالت داره، یا اینجوری از یک لوله 1 تکه استفاده میشه یا به این صورت موقعی که این گیره رو میخواین اینجا وصل کند اون سمتش هم که نگاه کنید یه لوله استفاده شده که عمود برهمه و توسط هم گیره دوباره وصل میشه. این لوله عمود برهمی که اینجا میرید به هم دیگه جوشکاری شده باعث میشه که این دو وجه ستون به صورت قائمه یا عمود برهم قرار بگیرن. به این لوله که به این شکل هستن در اصطلاح بهش میگن یوغ. بعد از اینکه لوله‌های افقی بسته شد میایم لوله‌های عمودی رو میبندیم. الان تو تصویر میبینید که لوله عمودی باستیم بسته به لوله افقی که در واقع این به صورت موقت هست. بعد توسط گیرهایی که برای دو لوله هست یعنی گیرهای بلند توسط اون گیرها کامل این لوله‌های عمودی هم بسته میشه. تو مبحث قالب‌های فلزی هم بهتون گفتم که ما برای ستون‌هایی که ارتفاع بیشتر از 3 متر دارن از سولجر استفاده میکنیم و برای کمتر از 3 متر میتونیم از لوله استفاده کنیم. قسمت پایین قالب‌ها رو اگه دقت کنید کامل مهار میشه که روی زمین بمونه، به خاطر اینکه وقتی بتون ریزی میکنن نیروی بتون قالب به سمت بالا حرکت میده. ما باید کاری کنیم قالب روی زمین بمونه، برای همین به این شکل باید اینو مهار کنیم روی زمین. یا در بعضی جاها از این میلیگردها استفاده میکنن که این میلیگردها کمک میکنه قالب به سمت داخل بالا حرکت نکنه، که البته صحیح ترین روشش استفاده از همون سولجر و مهار کردنش توسط جک هایی که به سولجر وصل میشه، چون جک ها کمک میکنه که سولجر به سمت بالا حرکت نکنه، چون این جک ها مهار میشه به زمین. بعد از اینکه لوله کامل بسته شد جک ها رو میان پشت لوله قرار میدن که نیروی بتون نتونه قالب ها رو حرکت بده و به سمت کار بکشه که در واقع شکم کنه. اون میلیگرد هایی که به صورت موقت موقع بتون ریزی سخت توی بتون قرار بدیم اینجا به کمک ما میان که توسط اون میلیگرد ها بتونیم قالب رو مهار کنیم.
نکته‌ای که توی قالب بندی این دیوار و ستون داریم میبینید همون نبود لوله‌های عمودیه که تو اون تکه فیلم قبلی بهتون توضیح دادم که بعد از لوله‌های افقی باید لوله‌های عمودی رو ببندیم. چون این لوله‌های عمودی بسته نمیشه حتما این دیوار شکم میکنه. اگر از سولجر استفاده کنیم مهار کردن قالب‌ها خیلی اصولی‌تر و بهتره و اگر سولجر نباشه چون قیمت بالاتری داره نسبت به جک‌ها باید بریم از جک‌ها استفاده کنم و این قالب‌ها رو مهار کنیم. پس قالب‌ها در دو جهت مهار میشن، یکی به سمت بالا حرکت نکنن. این لوله‌ای که می‌بینی زیر میلگر تا گذاشتن و روی لبه قالب قرار گرفته کمک میکنه که قالب‌ها به سمت بالا حرکت نکنه. و اون جک‌هایی که میذارن برای اینکه قالب یا دیوار بارشی‌ها شکم نکنن موقع بتونازی. این فومی هم که اینجا میبینید کار شده برای اینه که شیری بتون خارج نشه، چون ممکنه دیوار همسایه تراز کار نشده باشه یا اصلا گود برداری به صورت تراز انجام نشه. بنابراین مجبوریم که پشت قالب ستون و دیوار بارشی فوم قرار بدیم که شیری بتون خارج نشه.